چیزی مهم است در پروسس بنفشگی. اگر این نظام ما درست کنیم، تهیه کنیم، بعد برای گذراندن ارزیابی گذراندن یا مانیتورینگ گذراندن به نهایت قیل میشود. برای همین هر یک نظام مانیتورینگ بسیار وای است. ما حاضر در سطح ساحه‌ها در سطح ملی حرکت کرده شده که همین نظام را دیگرگون سازیم، نظامی که در همین پروسس هست و هم مسئله مبلغ گذاری را وای کنیم، مانیتورینگ و ارزیابی کنیم. ببینید که مبلغ میگذاریم، ممکن ببینید که چقدر وای میکند. ما همینقدر مبلغ وای کردیم، صرف کردیم برای تهیه، برای اجرایش همین برنامه. پول کلان صرف کردیم. من گفتم که 112 میلیارد ما صرف کردیم. لیکن چی دار؟ ما اینقدر پول برای اجتماعی صرف میکنیم و مکتبان ما فرزندان ما یکان دانش مکمل میگیرن یا نمیگیرن. سخن در باره وای میرود که دیگرگونی هست یا نیست، سطح زندگی مردم بهتر شد یا نشد. اول چند پول دادن، 1 سومون، 1000 سومون و هم مقدر رول کلان حاضر بازی نمیکنن. و فقط باید تکیه کنیم و مانیتورینگ و ارزیابی که چی دیگرگونی ما از همین مبلغ صرف کرده که ما گیریم. بهتر کار کرد. در مورد اساسی تحلیل برنامه تأسیس مقامات هماهنگ من فکر می‌کنم که یک گروهی وای تشکیل کردن در قانون حکومت نوعیتی تحلیل بعضی قانونی ساحه. بیشترک هم گفتم که این همه چیزی مهم است، ما باید همه طرفا تحلیل کنیم. ترتیب دادن استراتژی رو از روی سمت‌ها برای برنامه روش برآمد موافقت قانونی. من مسئله موافقت قانونی را دیدید که این برای چه مهم است؟ بسیار مسئله ها در سطح ساحه حل می شود. وقتی که شما یک پرابلم را در برنامه خودتون بیان میکنید، من برای چی اول گفتم که هر یک ساحه باید برنامه‌های همون ساحه را برده در وزارت خودش با شخصان متصدی بیان کند، هماهنگ سازد. هرگاه شود وزیر میگوید که ما خیلی